برنامه را با چند خبر کوتاه پی می‌گیریم. در عمل به توصیه‌ها و رهنمودهای مرجع عالی قدر شیعیان جهان، آیت الله العظمی سید صادق شیرازی مبنی بر گسترش فعالیت‌های رسانه‌ای و بهره‌گیری از وسایل ارتباط جمعی در جهت تبلیغ معارف دینی، جمعی از مقلدان ایشان شبکه‌ای ماهواره‌ای برای پوشش رسانه‌ای اخبار شیعیان کشورهای اروپایی احداث کردند. این شبکه ماهواره‌ای تحت عنوان شیعیان اروپا همزمان با میلاد با سعادت حضرت مهدی عجل الله تعالی فرجه و شریف بر روی ماهواره یاهصد، انواع باکس تیوی ها و همچنین به صورت پخش اینترنتی آغاز به کار کرد. پوشش اخبار مربوط به شیعیان کشورهای اروپایی و فعالیت‌های آنان در مناسبت‌های مختلف سال و تبلیغ معارف دینی و اسلامی از جمله فعالیت‌های این شبکه ماهواره است. علاقه‌مندان می‌توانند این شبکه را از طریق ماهواره یاهصد فرکانس 11842 مشاهده کنند. دولت بریتانیا اعلام کرده است که در حال اتخاذ تدابیری برای جلوگیری از ورود افرادگرایان از افغانستان، پاکستان و اندونزی به این کشور است. تایمز آف اندیا روز یک شنبه 13 اسفند گزارش داده است که ریشی سوناک نخست وزیر بریتانیا نسبت به تهدید افرادگرایان هشدار داده و بر اتحاد تأکید کرده است. در این گزارش آمده است که لندن از افزایش تکان دهنده فعالیت‌های افرادگرایان نگران است. دفتر هماهنگ کننده کمک‌های بشردوستانه سازمان ملل متحد اوچا می‌گوید که بسیاری از برنامه‌های کمک رسانی در افغانستان به دلیل کمبود بودجه در معرض خطر قرار دارند. اوچا روز یک شنبه 13 اسفند در صفحه ایکس خود نوشته است که در سال جاری میلادی از 3.6 میلیارد دلار بودجه مورد نیاز برای کمک رسانی در افغانستان تنها 87 میلیون دلار تا کنون تأمین شده است. پیش از این دفتر هماهنگ کننده کمک‌های بشردوستانه سازمان ملل متحد گفته بود که با توجه به نابرابری و آسیب‌پذیری‌های موجود از جمله فروپاشی نسبی خدمات اجتماعی و بهداشتی، افغانستان با یک بحران انسانی پیچیده مواجه است. یک دختر 7 ساله روز یک شنبه 13 اسفند در اثر غرق شدن قایق کوچک پناهجویان در کانال مانش جان خود را از دست داده است. این قایق کوچک که حامل 16 مسافر عمدتاً کودک بود، قصد داشت پناهجویان را از شمال فرانسه به بریتانیا انتقال دهد. این سومین حادثه مرگبار در تلاش برای عبور از کانال مانش در 2 ماه گذشته است. با این حال عبور پناهجویان از این مسیر برای ورود به بریتانیا ادامه دارد. بنا به آمار رسمی تنها در ماه فوریه بیش از 670 پناهجو خود را به بریتانیا رساندند.